در طول یک سده اخیر آمریکا مرتب بین انزواگرایی و دخالت، بین خودداری و حضور در مناقشات جهانی و منطقه‌ای در نوسان بوده. کدام یک از این دو به سود صلح و ثبات و آزادی است؟ آمریکای انزوا طلب یا آمریکای رسالتگرا؟ سلام. آمریکا توسط استعمارگران گشوده شد، اما مردمی که آن را ساختند از آنجا که از آزار عقیدتی در اروپا فرار کرده بودند، رسالت خود را دفاع از آزادی و عدالت قرار دادند. رسالتی که در طول حیات ایالات متحده آمریکا مانع از آن شده که ایده انزوا طلبی به کلی بر سیاست خارجی آن چیره شود. ایده رسالت آمریکا در دفاع از حق، اما از نظر بسیاری از مردم آن کشور و دیگر مردم در سراسر نقاط جهان، آمریکا را به ژاندارم دنیا تبدیل کرده است. بارزترین رأی مردم آمریکا به پرهیز از ژاندارمی دنیا در انتخابات ریاست جمهوری پس از جنگ جهانی اول بود. اما طولی نکشید که خطر فاشیسم در جنگ دوم دولت و مردم آمریکا را به نتیجه دیگری رساند. از اون زمان رؤسای جمهور آمریکا به این یا اون سوی این طیف متمایل بودند. Proud of our ancient heritage and unwilling to witness or permit the slow undoing of those human rights to which this nation has always been committed and to which we are committed today at home and around the world. جف کندی در دهه 60 میلادی در این سخنرانی از آمریکایی صحبت می‌کند که نقض حقوق بشر را تحمل نمی‌کند، حقوقی که ملت آمریکا همیشه محترم می‌شمارد، هم در داخل کشور و هم فراتر از مرزهای آمریکا. به گفته او این سنتی است که آمریکا به آن افتخار می‌کند. اما آنچه کندی گفت در سال‌های اخیر بیشتر به چالش کشیده شده است. I believe in America. As president of the United States, I will always put America first, just like the leaders of other countries should put their country first also. دونالد ترامپ میگوید به آمریکاست که اعتقاد دارد و به عنوان رئیس جمهور آمریکا منافع آمریکا را در صدر قرار میدهد، همونطور که رهبران کشورهای دیگر منافع کشور خودشان را باید مقدم بشمارند. سخنان ترامپ به نظر بسیاری از تحلیلگران سیاسی نشانه دور جدیدی از انزوا طلبی در آمریکاست. اما برای مردم دیگر نقاط جهان، برای مردمی که آمریکا را در کشور خود یا در اطراف خود می‌بینند یا حضور آن را به اشکال مختلف تجربه می‌کنند، انزوا طلبی آمریکا مفید است یا رسالتگرایی آن؟ کدام یک در جهان موجود به ثبات و پیشبرد آرمان‌های بشری می‌انجامد؟ این سوال‌ها را با مهمان‌های این هفته در میان می‌گذاریم. رضا تقی‌زاده تحلیلگر سیاسی می‌گوید نظام جهانی باید هرم‌گونه باشد و چه بهتر که آمریکا در رأس این هرم قرار بگیرد. شهران تبری، او هم تحلیلگر سیاسی، می‌گوید منافع خود آمریکا ایجاب می‌کند که انزوا پیشه نکند. و بهمن نیرومند، فعال با سابقه سیاسی، میگوید آنچه رسالتگرایی آمریکا نامیده میشود نفعی به دیگران در اقصی نقاط جهان نرسانده است. خیلی خوش آمدید آقای تقی‌زاده. بگید منظورتون چیه که آمریکا بهتره در رأس هرم جهانی قرار بگیره؟ ناگزیرم تو وقتی که دارم توضیح بیشتری بدم. در طول سالها، قرنها، قدرت شاید موثرترین وسیله برای نفوذ یک کشور روی کشور دیگری یا در کشور دیگری بوده. اختلاف‌ها همیشه با قدرت حل می‌شده و سال‌های بعد از سال 90، یعنی فروپاشی اتحاد شوروی، شاهد یک نظم تازه هستیم که در این یک ابرقدرت وجود داره. ولی وقتی که این موازنه از بین میره، نیروهای دیگری وارد ماجرا میشن که این رو ما به عنوان کشورهای قدرت کم یا قدرت متوسط یا ریجنال پاور، قدرت‌های محلی، ازشون
یاد میکنیم که این ترکیب تازه‌ای نیست، ترکیب جوانی نیست، سابقه طولانی داره. وقتی که برمیگردیم به قرن 16 و 17 جورجیو، این سیاستمدار ایتالیایی که کتاب سوال یک کشور یا The Question of State رو نوشته، به ترکیب کشورها و قدرت‌های محلی برمی‌خوریم که این رو ما وقتی به تاریخ فرانسه نگاه می‌کنیم، سال 1815 و بعد از اینکه ناپلئون دوم شکست خورد و به فرانسه این وضعیت تحمیل شد، صحبت از حضور نیروهای کوچکتری هست به عنوان قدرت‌های محلی که این شکل به اصطلاح رسمی می‌گیره. همونطور که گفتم بعد از سقوط اتحاد شوروی و به هم خوردن نظم تازه، این قدرت‌ها سعی کردن قدرت‌های محلی جای تازه‌ای رو پیدا بکنن برای تأمین منافع بیشتر، دفاع پذیرتر کردن خودشون و پر کردن خلأ قدرت ناشی از حضور اتحاد شوروی یا تعادل دوگانه قدرت. به نظر من ادامه وضع موجود بدون مداخله یک قدرت فائقه میتونه به آنارکی بیانجامه. اگر واقعا یک قدرت ناظر، یک قدرت فائق وجود نداشته باشه، ما میتونیم شاهد ظهور داعشی ها باشیم، پیش از اون القاعده باشیم، یا جنگ های نیابتی باشیم، چیزی که امروز جمهوری اسلامی در منطقه دنبال میکنه. ادامه وضع موجود در صورت نبودن یک آربیتر، یک داور فائق، میتونه این وضعیت رو تشدید بکنه. به نظر من همراه با قدرت مسئولیت میاد. آمریکا بزرگترین قدرت دنیاست، با فاصله زیاد نمیتونیم بگیم که در آینده چه کسی، کدام کشور قدرت بزرگ خواهد بود، ولی وضع موجود حاکی از این است که آمریکا بزرگترین قدرت نظامی، بزرگترین قدرت سیاسی و بزرگترین قدرت اقتصادی دنیا رو داره. همراه با قدرت مسئولیت میاد. آیا این یک واقعیت یا این آرمانی است که شما میخواهید؟ آیا اومده همراه با قدرت مسئولیت؟ خیلی ها با این مخالف هستند. کشورهایی مثل ایران که به دنبال نیش دیپلماسی هستند، به دنبال دیپلماسی کشورهای دست دوم یا دست سوم، مخالف اون چیزی هستند که هژمونی آمریکا در قبال بقیه دنیا میبینن و اونها میخوان که در حل اختلافات منطقه‌ای حضوری برابر داشته باشن. اتفاقا ما این رو در یک جایی در مذاکرات اتمی شاهد هستیم که میز ایران همراه با کشورهای پنج به علاوه یک که آمریکا هم جز اونها هست، میز برابری است. یک کشور کوچکتر منطقه‌ای جایگاهی مساوی با قدرت‌های بزرگ پیدا میکنه، ولی این حالت استثنایی. در مجموع اونطور که عرض کردم، قدرت همراه با مسئولیت میاد. اگر در آسمان خدایی هست و ناظر بر بقیه دنیاست، در زمین هم باید یک قدرت فائقه باشه که البته باش هزینه هایی هم میاد که بتونه نظم دنیا رو حفظ بکنه. آقای نیرومند، شما به کلی با این نظر مخالف هستید؟ بله، من کاملا مخالفم، به دلیل اینکه اصلا این تفکر که ما یه هرمی داشته باشیم و یه نفر یا یک کشور بر کشور دیگه و کشورهای دیگه تعیین بکنه که اونها چه باید بکنن چه نباید بکنن و دخالت بکنه در امور اونها، این در واقع خلاف اون چیزیست که امریکایی‌ها به عنوان آرمان دموکراسی و غیره طرح میکنن. این با دموکراسی ربطی نداره، این یه سیستم کاملا دیکتاتوریه که آقای تغییرزاده در نظر میگیرن. در اینکه هر وقت یه هرمی بود در جامعه، چه حالا این جامعه کل روی زمین باشه چه یک جامعه مشخص، وقتی هرمبار بود مردم حقوق مساوی نخواهند داشت، وقتی هرمبار بود کشورها حقوق مساوی نخواهند داشت. بنابراین چنین فکری اصلا به نظر من، با عرض معذرت از آقای تغییرزاده، به نظر من این فکر اصلا در اونم در قرن 21 اصلا قابل پذیرش نیست. ولی اون چی که سوال اصلی شما هست اینه که آیا حضور امریکا در سیاست بین المللی و در دخالتش در کشورهای دیگه به نفع
کل کشورهای جهان هست یا نیست. من پاسخم به این سوال اینه که اگر واقعا امریکایی ها، یعنی منظورم اصلا مردم امریکا نیست، چون مردم امریکا مردم شریفی هستن، اصلا ربطی به اون سیاستی که از طرف امریکا اعمال میشه نداره، ولی اگر امریکا، حکومت امریکا، تأکید میکنم حکومت، ولی اینکه در امریکا دولت همه کاره نیست، نیروهای مختلفی هستن که عملا سیاست امریکا رو تعیین میکنن، اگر این حکومت بر اساس ایدئال های اعلام شده از طرف نظریه پردازان امریکایی عمل می کرد، بسیار عالی بود. ولی ما مشاهده کردیم از زمان جنگ بین الملل دوم تا به امروز، منهای دخالت امریکا در مقابله با فاشیسم، که به نظر من جریان خیلی مثبتی بود، دخالت امریکا در جنگ دوم جهانی، در جنگ دوم جهانی و ورود امریکا به صحنه جنگ باعث شکست فاشیسم شد، بنابراین به نفع تمام دنیا بود و منطبق با اون ایدئال ها. ولی از اون به بعد تمام دخالت های امریکا در مسائل کشورهای دیگه به ضرر اون کشورها و در تضاد کاملا 100% با ایدئال های امریکا بود. مثال میزنم، از گواتمالا بگیرید تا مصر بگیرید تا ایران بگیرید، شما فکر کنید که اگر امریکایی ها علیه مصدق کودتا نکرده بودن، آیا ما چنین سرنوشتی رو داشتیم؟ 25 سال دیکتاتوری محمد رضا شاه و 40 سال سرکوب جمهوری اسلامی، ما تکامل کاملا دیگری پیدا می‌کردیم اگر مصدق باهاش مخالفت نشده بود، می‌گذاشتن که راه خودش رو بره. یعنی وضعیت حال حاضر ایران رو نتیجه دخالت آمریکا در 28 مرداد 100% نتیجه عملی که امریکا، کودتایی که علیه مصدق کردن و پشتیبانی از حکومت دیکتاتوری محمد رضا شاه، نتیجهش انقلاب بهمن و خمینی بود. این کاملا منطقی به نظر میرسه چنین چیزی. یا مثلا فرض کنید افغانستان یا عراق یا لیبی، اینها تمام اینها مواردی هستن که کشورها رو سرنوشت بسیار بدتری از اون چی که میتونستن داشته باشن بهشون. راجب هر کدوم از این مثال ها میتونیم تا حدی صحبت کنیم، چون هر کدومشون میتونه موضوع یک یا چند برنامه باشه. ولی اجازه بدید ببینم خانم طبری چرا فکر میکنن منافع آمریکا ایجاب میکنه که اتفاقا انزوا پیشه نکنه. خب من بیشتر در مورد شرایط کنونی دارم صحبت میکنم. حالا در زمانی که دکترین مونرو وضع شد، اون سیاست مسئله جداگانه یه. در شرایط کنونی که اقتصاد جهانی هستش، من فکر میکنم انزواگرایی در واقع اون چیزی هم که ترامپ در این ویدیویی که نشون دادین گفته، بیشتر مصرف داخلی برای اون داشته. نمیتونه یک اقتصاد بزرگ دوام بیاره بدون اینکه در اقتصاد جهانی مشارکت داشته باشه. ولی برگردم به حرفی که من، البته اینجا توضیح بدم که من با آقای تقی‌زاده مخالف هستم، قدرت و رأس هرم به شدت مخالف هستم، با آقای نیرومند هم در بعضی موارد مخالف هستم، این که مثلا دخالت آمریکا باعث شد که دیکتاتوری شاه باشه و غیر ذلك، با اون هم برای اینکه حاشیه هایی داره، رنگ های متفاوتی داره، به این شکل نیست که عیناً میتونست اینطور انتخاب به تبع دخالت آمریکا در شرایط ایران خوب نبود، ولی احتمال هم داشتش که روسیه وارد میشد از طریق حزب توده به ایران که وضعیت خوبتر بدتری میبود از اون چی که در دوران شاه از نظر من. حالا برگردیم به این که نقش آمریکا در دنیا و در خاورمیانه بیشتر میخوایم بگیم چطور هستش. من اعتقاد ندارم که این نقش دوگانه است، یعنی یا خوبه یا بده، و
اصولاً هم به رسالت هیچ کسی در هیچ جایی اعتقاد ندارم. فکر میکنم هر جا آمریکا فکر کرده که دارای رسالت شکست خورده اتفاقاً. ولی هر جایی که به خاطر کمک به شرایط وارد شده موفق تر بوده. کمک به شرایط چیه؟ یعنی مثلا مثال میگم، مثلا همونطور که گفتن در جنگ جهانی دوم علیه فاشیسم یا در جنگ های بالکان علیه فاشیسم سرب ها بسیار موفق بوده. اون ابدا مخالف نیستم با اون. یا مثلا دخالت در افغانستان به نظر من در مجموع ضرر زیان هایی داشته ولی منافعی هم داشته. صرف این که در حال حاضر دخترای افغانستان میتونن به مدرسه برن به این شکل و زن ها اینقدر حضور پررنگی دارن به نظر من خیلی خیلی دستاورد مهمی است. فکر میکنی این نتیجه دخالت آمریکا؟ دخالت آمریکا کمک کرده به تب، ولی خب کشورهای دیگر هم اون، ولی آمریکا پیش از اون در جنگ هایی که منتهی به تفوق طالبان شد اومد شرکت کرد. یعنی اگه برگردیم عقب میبینیم که نمیشه گفت از اینجا به بعد که دخالت کرد. گفتم به هیچ عنوان موافق نیستم که سیاست. همه کارهاش درست بوده. آمریکا یک از خصوصیات آمریکا، من حتی تجربه به هر حال کار کردم برای یه مؤسسه‌ای که آمریکایی داره میشه، خیلی خواهان راه حل‌های کوتاه و نتیجه‌گیری‌های بزرگ هستن. این ممکن نیست. شما بایستی راه حل‌های درازمدت بطئی قدم به قدم رو دنبال بکنید برای بهترین نتیجه. بله. این کار رو آمریکا خیلی جاها نمی‌کنه. ولی و یکی از مسائلی که در جنگ عراق مطرح بود این بود که خب آمریکا خیلی عجولانه وارد این جنگ شد، بدون برنامه و نقشه وارد این جنگ شد، ولی امید بود که حمایت بریتانیا از اون این موضوع رو به اصطلاح تعدیل بکنه. ولی من خاطرم هست که سال 2004 یک سال بعد از جنگ سر جرمی گرینستاک یکی از انگلیس در سازمان ملل بود، بعدن شد یکی از همکار پول برمر در دولت موقت عراق. بله. برگشت در چتم هاست یک صحبتی کرد، گفت من نمیتونم اصلا با آمریکایی کار کنم، اینها هیچی گوش نمیکنن به حرف آدم. یعنی برنامه ریزی درست نشد، افراد درست نبودن و بریتانیا پاشو کنار کشید و این وضعیتی در عراق به وجود اومد که امروز شاهدش هستیم. با این حال میخوام یک نکته هم اضافه بکنم. از بین رفتن یک دیکتاتور شنی و مهیبی مثل صدام، درسته که عواقب خیلی دردناکی برای عراق داشته، ولی یک به علاوه بوده به نظر من. یعنی فکر میکنید دخالت آمریکا در عراق در مجموع اگه بگیم نتیجه 90 درصد، اگه بگیم 100 درصد از 100 درصد 10 درصدش مثبت بوده، خب 90 درصدش منفی بوده. آقای اجازه بدم ابتدا به صحبت‌های آقای نیرومند جواب بدید. آقای تقی‌زاده، کار بدی نیست. حرفی که آقای نیرومند زد من رو یه مقدار زیادی متاسف کرد، البته حرف تازه‌ای نیست. تأسفم از این است که وقتی سوسیالیسم در خارج از ایران خودش رو با وضعیت روز دنیا تطبیق میده، تا حدی انعطاف پذیر، تا حدی نگاه جهان شمول داره، چپ ایران همچنان متحجر باقی مونده و تنها دو تا علم داره. یک علم خارجی، ضدیت با آمریکا به هر قیمتی، همونطور که آقای نیرومند میگه از بعد از جنگ دوم جهانی 100 درصد هر کاری کرده غلط بوده. واقعا باید پرسید طرح مارشال غلط بود؟ من نگفتم. و هر وقت میگید که یک مثال میارید میگید نه این منظورم این نبود. آیا کمک آمریکا اجازه بدید من حرفم تموم شد لطفاً. اگر بپرسید که آمریکا کمکش به کره جنوبی، کمکش به ژاپن بعد از جنگ دوم جهانی دنیای امروز رو شکل نداده. آلمان، بریتانیا که بیشترین کمک رو از طرح مارشال گرفته، این پنج کشور جز هفت کشور قدرتمند دنیا هستند. شما خیلی ببخشید، شما هم دارید به یک افراد دیگه ای میرید. حالا اجازه بدید من حرفم تموم بشه. نه هنوز من پایه دوم سیاسی رو مطرح نکردم. اجازه بدید، چون صحبتتون کردید اجازه بدید آقای نیرومند جواب بده. بله بله من صحبتم تموم نشد. نه نه نه، چون در هر نوبت یکی دو دقیقه به خانم آقا میدید دو برابر وقت من میشه، من گوش میدم. برای اینکه آقای نیرومند جواب بده یکی دو دقیقه شما هم کوتاه. آقای نیرومند، از قول من که من گفتم هر کاری که امریکایی‌ها کردن 100 درصد غلط، 100 درصد غلط. من چنین حرفی نزدم. من گفتم در هر جا که امریکایی‌ها دخالت کردن در امور کشورهای دیگه اکثرا
جنبه منفی که نداره. البته اکثرا رو نگفتید آقای نیرو. اکثرا نگفتم. الان اکثرا 100% یعنی اکثرا من گفتم. بله اکثرا نگفتم درست. بله بله. ولی در اکثر موارد نه تنها منفی بوده فاجعه به پا آورده. آقای نیرومند در بالکان دخالت اروپایی‌ها و آمریکا منفی بود؟ وقتی که میلاسوویچ برداشته شد و کشورهای منفی بود. اصلا ربطی به این که جنایتکارانی که در اونجا حاکم بودن رفتن یا نرفتن و چیز شدن اصلا اون مطرح نیست. اصل قضیه مطرح اینه که نتیجه کل نتیجه کار چی شده. الان تقسیم تمام بالکان به ضرر همین کشورهاست. این تقسیم بندی که توی بالکان شده و ولی یوگسلاوی که از این اجزا تشکیل شده بود بر اساس در واقع لفظ هرم رو به کار ببریم هرم قومی شکل گرفته بود و یک بخشی از این جمعیت بر دیگران سیطره اعمال میکرد که قابل قبول نبود دیگه الان اون بر افتاده و به همین دلیل نشدن کشورهای جدا مسائلی هستن که خود اون مردم باید تشخیص بدن اصلا اینطور نیست که من تشخیص میدم امریکا تشخیص میده که در خلیج فارس مثلا باید نیروی نظامی داشته باشه آقای کارتر هم که نماینده حقوق بشره اعلام میکنه که بله. ما من میخوام یه نکته رو بگم دخالت امریکا یا حضور امریکا یک موضوع یک طرفه نیست با کجا داره دخالت میکنه به کی داره دخالت میکنه واکنش اونها نسبت به این مسئله چی هستش اون هم مسئله خیلی مهمیه به نظر من اگر کشوری بر مبنای مشروعیتش بر مبنای از مردم خودش گرفته نشده باشه و بر مبنای یک حاکمیت هرمگونه یا مثلا بدون دخالت مردم باشه اون کشور هیچ وقت نمیتونه ثباتی رو به وجود بیاره هیچ وقت نمیتونه یک معامله عادلانه داشته باشه با کشور دیگری اگر فرضاً یک کشور کوچیکی خیلی کشور دانمارک رو در نظر بگیرین این کشور دانمارک چرا هیچ وقت نشده که با آمریکا یک رابطه نابرابر داشته باشه شکایت کرده از اینکه آمریکا اومده حق ما رو خورده نه من پایه دوم نگاه تجریدی چپ ایران رو به مسائل ایران بهش اشاره نکردم گفتم که ضدیت با آمریکا بخشی از جانبینی تجریدی این جماعت بخش دیگه یک دروغ تاریخی است به اسم کودتای 28 مرداد بدون اینکه حتی ساده ترین تعریف های سیاسی از کودتا رو در نظر داشته باشن زیر این علم سینه میزنن و این کار در طول 40 سال گذشته نوعی فرهنگ غلط سیاسی ایران شده در حالی که چپ فراموش میکنه اگر واقعا حکم عزل مصدق در 25 مرداد صادر نمیشد آیا همینطور که خانم طبری هم اشاره کرد کودتای حزب توده قابل پیش بینی بود یا خیر و چپ فراموش میکنه که نقشی که در انقلاب بازی کرد زیر علم خمینی سینه زد حالا باید نسبت داده بشه به مداخله آمریکا در این ما در این برنامه راجع به 28 مرداد یک بحث مفصل داشتیم که ایشون مطرح کردن ناگزیر بودن پاسخ بدم بیننده ها رو به اون ارجاع میدم توی آرشیو برنامه‌های پرگار هست خواهشم این است که به این ترتیب به این مورد پاسخ ندید و به این سوال پاسخ بدید آقای نیرومند که آیا اگر آمریکا پا پس بکشه از خیلی از نقاط حساس خیلی از بحران‌های منطقه‌ای کشورهای دیگه‌ای که سابقه بهتری ندارن یا قدرت‌های منطقه‌ای که جاه طلبی‌های اونچنانی دارن جاشو نخواهند گرفت نمونش در شمال سوریه همین اخیراً وقتی آقای ترامپ اعلام کرد که پشت کردها رو خالی میکنه نتیجه‌اش چی شد ببینید من اصلا کاری به این ندارم که اگر امریکا مثلا فرض کنید به عراق حمله نمی‌کرد مثلا ممکن بود روسیه بیاد حمله بکنه من اصلا کاری به این مسئله ندارم ما داریم الان بررسی میکنیم که سیاست امریکا نسبت به کشورهای به خصوص کشورهای جهان سومی چی بوده تا حالا آیا مثبت بوده یا منفی بوده یا اینکه خوبه که اینجوری امریکایی‌ها دخالت بکنن یا نه بحث ما اینه دیگه آره ولی ببینی... میشه گفت ما کاری نخواهیم داشت به اینکه پیامد پاپس کشیدن آمریکا چه خواهد بود برای اینکه شما اگر سیاست گذار باشید باید نتایجش رو بسنجید دیگه بله آیا اومدن
روسیه یا ترکیه به منطقه‌ای که آمریکایی‌ها درش عملاً حائل شده بودند و این یک حمایتی بر سر کردها قرار داده بود، این بی دلیل فغان جهانی به دنبال داشت؟ ببینید، این رو باید ما ناگهان نمیتونیم راجع به یک پدیده تاریخی قضاوت بکنیم. باید برگردیم ببینیم مسئله عراق چی بوده، مسئله سوریه چی بوده، چرا اینطور شد که شده و چرا امروز ما به اینجا رسیدیم. اگه این کار نکنیم، اون وقت متاسفانه اصلا نمیتونیم نظر بدیم. یعنی شما باید تحلیل بکنید. مسئله سوریه مسئله خاص خودش رو داره، مسئله عراق هم همینطور. بنابراین بحث ما سر اینه که آیا دخالت امریکا مثبت بوده یا منفی. دخالت امریکا در عراق کاملا منفی بوده، دخالت امریکا در سوریه کاملا منفی بوده و امروز هم. ببینید، شما فکر کنید که امریکا صدها هزار میلیارد اسلحه داره میده به عربستان سعودی. این با کدوم یک از منافع دنیا، منافع مردم عربستان، منافع حقوق بشر و غیره در تطابقه؟ منظور شما صدها هزار میلیارد ریال سعودی است یا این منظورتون دلار؟ صدها هزار میلیارد، من نمیفهمم چی. میلیاردها دلار، میلیاردها دلار امریکا اسلحه میده به عربستان سعودی، اون هم در منطقه‌ای که واقعا حالت انفجاری داره. به چه مناسبت این کارو میکنه؟ من میخوام بگم این حالت انفجاری یک طرفش کشورهایی هستند، کشورهای منطقه هستند که به دلیل غیر دموکراتیک بودن منافعی رو دنبال میکنن برای حفظ اون حاکمیت خودشون که مشروعیت نداره. اگر اون کشورها، اگر ایران نمیخواست هسته‌ای بشه، اگر ایران موشک‌های چنان و بهمانی که بتونه مثلا اسرائیل رو بزنه یا کشور عربستان رو بزنه که زده نمیداشت، اون وقت دست آمریکا باز نمیگه که نمیخواد هسته‌ای به اون معنایی که شما میگید بشه. درسته، حالا هسته‌ای رو کنه، ولی موشک‌هایی که عربستانی که آیا زد. منظور شما خانم طبری اینه که اگر طرف‌های مقابل آمریکا دموکراتیک نباشن، مشروعیت دموکراتیک نداشته باشن، آمریکا اون وقت موجه هست دخالتش یه تقابلش؟ اصلا موجه بودن نیست، مسئله واقعیته. مسئله اینه که اون وقت آمریکا اونجا حضور پیدا، یا هر دولت دیگه اون وقت در انتخاب بین این که آمریکا بخواد یک تعاملی داشته باشه با این کشور یا حضور داشته باشه یا نداشته باشه، من حضور آمریکا رو ترجیح میدم برای اینکه نیروهای دیگری که اونجا هستن مثل روسیه یا چین نیروهای دموکراتیکی نیستن. اگر واقعا آمریکا نبود، آیا دموکراسی در اروپا رشد میکرد بعد از جنگ دوم جهانی؟ و اگر مثلا طرحی که آمریکا در سال 2005 داشت برای خاورمیانه بزرگ که منظورش توسعه دموکراسی بود، البته از روش درستی شاید استفاده نشد، چطور میشد باور کرد که حقوق مردم در مقابل دولت‌هایی که مسلح هستند تا دندان میشه مورد حمایت قرار بگیره؟ آقای تقی‌زاده، اگر خود مردم آمریکا نخوان که دولت و سیستم حکومتی آمریکا سیاست حضور یا دخالت یا رسالتگرایی رو پیشه کنه، اون وقت چه کار باید کرد به نظر شما؟ در سال 2013 در اوج درگیری‌های سوریه، مردم آمریکا بر اساس یه نظرسنجی معتبر بیشتر متمایل بودن به اینکه آمریکا وارد اون مناقشه نشه. بیش از 50%، ولی زیر 60% مخالف بودن آمریکا دخالت کنه. شاید به همین دلیل اوباما دخالت نکرد. در 2014، یک سال بعد، در ایالت‌های سرنوشت‌ساز در انتخابات، ایالت‌هایی که رأیشون سرنوشت‌ساز بود در اینکه کی رئیس جمهور بشه، بیش از 60% چنین اعتقادی داشتن. میگفتن آمریکا باید، این دقیقاً عبارتی بود که از اون نظرسنجی در میومد، آمریکا باید کلاه خودش رو بچسبه. اگر ذهنیت عمومی در آمریکا چنین باشه و این ذهنیتی که ترامپ رو انتخاب کرده، چرا باید چنین کاری بکنه آمریکا؟ اون وقت در واقع برنامه کاری یک حکومت دموکراتیک بر اساس خواست مردمش اینه که به اون احترام بگذاره، وارد کارزارهای اینور اونور منطقه‌ای در دنیا نشه دیگه. حق با شماست آقای کریمی و حق با شما نیست. به این علت که در دموکراسی همیشه رجوع به آرای مردم به شکل مستقیم صورت نمیگیره.
آرای مردم به شکل مستقیم تحت تاثیر حوادث روزه، ولی نمایندگان اونها با تعمق بیشتری به مسئله نگاه میکنن. من و شما که اینجا زندگی میکنیم شاهد بودیم که در یک شرایط خاص روانی جامعه‌ای که به عنوان بریتانیا ازش خونده میشه علیه حضور بریتانیا در اتحادیه اروپا رأی داد، در حالی که در طول 3 سال گذشته نمایندگان همین مردم که نمایندگان انتخابی هستند در مقابل اجرای این رأی ایستادند. این تضاد در شکم یک دموکراسی در آمریکا هم همینطوره. کنگره آمریکا موافق مداخله صلح‌جویانه آمریکا در بحران‌های جهانی است، ولی مردم آمریکا در یک برهه‌های زمانی مخالفت خودشون رو اعلام می‌کنن. همین آقای ترامپ محصول رشد این تفکر بوده، در حالی که از زمانی که در کاخ سفید نشسته با مسئولیت‌های دولت آمریکا آشنایی بیشتر پیدا کرده، هر روز وقت بیشتری رو صرف مسائل جهانی کرده تا پرداختن به مسائل داخلی آمریکا. البته این به خاطر اینه که رئیس جمهور آمریکا قدرت بیشتری در سیاست خارجی داره، یه مقداری در سیاست داخلی دستش بسیار بسته است. اما به نظر من اینکه آمریکا انزوا طلبی پیشه میکنه یا دخالت میکنه یه مقدار زیادی بستگی به شرایط داخلی خودش داره و این نوسان داره، و این نوسان ها به این معنی نیست که آمریکا میخواد از صحنه بین المللی خارج بشه. در یک جایی حتی علیرغم اینکه ممکنه دخالت بکنه، با سیاستش رو اینطور بیان میکنه مثل آقای ترامپ که ما میخوایم بیایم کنار، و حرفایی هم که آقای ترامپ زده الان اون کلیپی که پخش کردین حرف اصلا جدیدی نیست، این حرف رو همه گفتن، این حرف رو پالمرستون در قرن 19 گفته، وزیر خارجه ویکتوریا، که کشورها دوست و دشمن ندارن در انگلیس، بله کشورها دوست و دشمن ندارن، فقط منافع دارن. بله. البته الان نهادهای بین المللی جلوی بیرویه بودن این منافع رو میگیرن، مثل کمیسیون حقوق بشر غیر اوزالی. آقای نیرومند، آیا میشه قدرت برتری بود در جهان، در جهان حاضر، و به گفته شما امپریالیست نبود؟ برای اینکه شما رجب ایران، رجب 28 مرداد کار کردید، مطلب نوشتید، کتاب نوشتید رجب حضور یا دخالت آمریکا در ایران، و لفظ امپریالیست رو زیاد استفاده میکنید. آیا میشه در جهان حاضر یک قدرت مهم بین المللی بود، یک قدرت برتر بود، ولی امپریالیست نبود؟ به نظر من این قابل تصور هست. مثلا فرض کنید که تا حدی اتحادیه اروپا میتونه یک همچین نقشی رو داشته باشه، یعنی امپریالیست نباشه، و عملا هم به نظر من تا حدود زیادی نیست، و دنبال حقوق بشر هم باشه، منافع خود چم داشته باشه. ببینید اصلا این خیلی ایدئالیستی، اگر ما تصور بکنیم که یک کشوری ممکنه از منافع خودش صرف نظر بکنه و به نفع کشور دیگه عمل بکنه، این ایدئالیستیه. ولی میشه تصور کرد که از طریق دیپلماسی، از طریق مذاکره کاری بکنن که هم به نفع خودشون باشه هم به نفع دیگران. بله. یعنی این سیوری سیاست امریکا، سیاست خارجی امریکا به هیچ وجه این نبوده که فقط یا به نفع دیگران باشه یا به نفع باشه، همش مسائل اینه که منافع خودشون رو تحمیل بکنن، حالا از هر طریقی که شده، چه از طریق دیپلماسی شده، چه از طریق اقتصادی شده، چه از طریق نظامی شده. بله. و این مشکل من با امریکا. چنین آقای تغییرزاده، آیا در مقایسه سیاست خارجی اتحادیه اروپا و آمریکا ما یک قدرت برتر و یک قدرت سرکرده امپریالیست میبینیم؟ به هیچ وجه اینطور نیست. این نقشی که آمریکا ایفا میکنه نقش حمایتی مورد قبول کشورهای اروپایی است، و نه تنها اروپایی. ما اگر نگاه بکنیم به آمار سال گذشته وزارت دفاع آمریکا، خیلی ملموس برجام که مورد حمایت اروپایی نیست. من اینو بله من اینو توضیح میدم. بله. وقتی آمار حضور نظامی آمریکا رو بنا به اسناد وزارت دفاع آمریکا نگاه میکنیم، میبینیم آمریکا در 150 کشور دنیا نمایندگی نظامی داره، حضور نظامی داره برای نگه داشتن نظم دنیا. در اروپا وقتی نگاه میکنیم می‌بینیم که 70% هزینه دفاعی پیمان ناتو رو آمریکا تقبل می‌کنه، 3.4% از تا
تولید ناخالص ملیش رو صرف دفاع از اروپا در این اتحادیه میکنه، در حالی که متوسط هزینه های دیگر کشورهای اروپایی 1% به استثنای 4-5 کشور که تا 2% هزینه میکنن. این نشون میده که آمریکا به دنبال مسئولیتی است که برمیگرده به حفظ امنیت دنیا، مجموعه دنیا رو به عنوان کشور خودش به اون نگاه میکنه. این منافع مستقیم نیست، منافع مجموع حفظ امنیت جهانی است. در مورد این آمارا باید درست کرد، اگر بشه موقع پخش برنامه این آمارا رو روی فیسبوک برنامه بگذارید، برای اینکه من مطمئن نیستم که آمریکا 3.4% تولید ناخالص ملیش رو صرف حمایت از اروپا میکنه. نه، این هزینه های نظامی سالانش، هزینه های نظامی سالانه آمریکا. ولی اشاره کردم که 70% اعتبار ناتو رو تامین میکنه. البته اون رو هم باید اگر در فیسبوک بگذارید باید کنکاش کرد درش، برای اینکه بر سر اینکه هزینه ناتو چقدرش رو آمریکا میپردازه و چقدرش رو اروپایی ها، بین اروپایی ها و آمریکا اختلاف هست و آمریکا تهدید کرده این رو کم میکنه. ولی کم بکنه، ولی همینم برای خاطر همینم انگلیس قبول کرده که باید هزینه‌های نظامیش رو به 2% برسونه تا یه برابری ایجاد بشه. ولی منم فکر نمی‌کنم در این حد تفاوت وجود داشته باشه. یه مقداری ارقام اینجا گمراه کننده هستن. آقای نیرومند، آیا امنیت جهانی، آیا رشد دولت‌هایی که ناکام نامیده میشن که بعد از فروپاشی اتحاد شورای بیشتر شده، و آیا طولانی تر شدن جنگ‌های منطقه‌ای، بر اساس یه آماری که یه مؤسسه معتبر داده، جنگ‌های منطقه‌ای دهه 80 میلادی سده پیش به این سو به مراتب طولانی تر از جنگ‌های منطقه‌ای پیش از اون دور هستن، آیا اینها ایجاب نمی‌کنه که اون قدرتی که به گفته آقای تقی‌زاده خرج بیشتری می‌کنه، حضور بیشتری داره، بیاد و نقش دخالتگر ایفا بکنه؟ اگر مسائل خود امریکا مطرح نیست و منافعش در بین نیست، چرا این کار را از طریق سازمان ملل نمی کنه؟ سازمان ملل بهترین انستیتوسیون است برای اینکه تمام این کار را به تمام این مسائل رسیدگی بشه. در جنگ با القاعده و داعش و گروه های این چنینی، سازمان ملل چقدر میتونست مهم باشه و مفید باشه؟ سازمان ملل همونقدر، اگر امریکایی‌ها نیروشون رو بذارن در اختیار سازمان ملل و اروپایی‌ها هم نیروشون رو بذارن در اختیار سازمان ملل و سازمان ملل رو از آن چنان قدرتی برخوردار بشه که بتونه در مقابله با القاعده و غیره هم اقدام بکنه، چه بهتر. اگه منافع ملی فقط در مطرح نیست بلکه منافع کل بشریت مطرح هست، خب بهترین مؤسسه ای که هست سازمان ملل برای این کار. البته من یه نکته بگم که سازمان ملل سازمان دول بیشتر تا سازمان ملل، برای اینکه بسیاری از کشورهایی که در سازمان ملل هستن نمایندگی مردم خودشون رو ندارن و سیاست هایی که اعمال میکنن ممکنه سیاست هایی باشه که در جهت صلح بین المللی، در جهت حقوق بشر و غیره نباشه، کما اینکه شاهد این بودیم که خیلی وقتا این کشورها نقشه مثبتی بازی نکردن. خود سازمان ملل هم دچار مشکلات فراوانی هستش. من اینو نمیگم به خاطر اینکه نقش سازمان ملل باید کم رنگ بشه. ولی فکر می‌کنی در یه سری از کارزارها نمیتونه اون نقش رو بازی بکنه، برای اینکه یک سازمان دموکراتیک، یک سازمان به اصطلاح مرکب از کشورهایی که نمایندگی تمام مردمشون رو داشته باشه نیست. بسیاری از کشورهایی که عضو این سازمان هستن نماینده‌های دولت‌های دیکتاتور هستن. بله. آقای تقی‌زاده، همین اخیراً من یه مقاله خوندم که استدلال جالبی می‌کرد. گفت که آمریکا میخواد قدرت برتر باشه، قدرت حتی سرکرده باشه. بسیار خوب، خودش رو جمع جور کنه از نظر هزینه هایی که داره و تمرکز کنه بر اون چیزهایی که آمریکا رو در قرن 20 بزرگ کرد، بر ارزش هایی که اون نویسنده اون مقاله اعتقاد داشت ارزش های آمریکایی هستن. اگر این سیستم رو، اگر این رویه رو پیشه بکنه، آیا در نهایت سرکرده بهتری نخواهد بود؟ تصور نمی کنم. اول به من شما جواب بدید که واقعا کدوم ملتان، کدوم کشوران که نمیخوان رشد بیشتر بکنن، نمیخوان به قدرت بزرگتری تبدیل بشن، و اگر آمریکا نگاه درونگرا رو به نگاه مسئول برونگرا
ترجیح بده، آیا این به نفع بقیه دنیاست یا فقط ما منافع خاص مردم آمریکا رو در نظر داریم. در این نگاه دو تا یک تضاد کاملا مشخص دیده میشه. یک موضوعی که ما فراموش میکنیم این است که الگوی ایدئالی مورد نظر من تعادل و نه توازن قوا، چیزی که در اون همه شاخه های قدرت و برابری وجود داشته باشه، درش یک بخشش حالا همین موضوعی که شما بکار بردید، ولی برابری با هرم قدرت که شما کاملا متفاوته. به این من برمیگردم، من به مسئله حفظ وضع موجود، حفظ امنیت در دنیا یاد میکنم و بالا بردن ارزش ها. جبهه‌ای که الان مردم باهاش در دنیای امروز مقابله میکنن، یه جبهه جنگ نرمه یا مقابله نرمه یا افزایش قدرت نرمه. اینجا اون وقت بخش فرهنگ وارد میشه، ورزش وارد میشه، اقتصاد وارد میشه. اینجاست که آمریکا باید قدرت بیشتری بگذاره، سرمایه بیشتری بگذاره. از نظر نویسنده مقاله‌ای که گفتم، آمریکا باید بیشتر سعی کنه سرکردگی فکری ایجاد بکنه و در بخش مهمی از قرن 20 چنین بود دیگه، در صورتی که در 15-20 سال اخیر این دوچار خدشه شده دیگه. آمریکا واقعا اون حیثیت مثلا پیش از سالهای 2000 رو داره؟ آمریکا به مسیر دیگری رفته آقای کریمی. یعنی تصور این بوده که اگر زیرساخت‌های شهری در یک کشور رشد بکنن، قدرت تولید بالا بره، اشتغال زیادتر ایجاد بشه، فقر عقب رونده بشه، این به ایجاد نوعی از ثبات در دنیا کمک میکنه. این فلسفه است که آمریکا رو وادار میکنه 16 میلیارد دلار بعد از جنگ دوم جهانی زیر طرح مارشال بیاد در اروپا خرج بکنه، و یا چین رو در طول 3 دهه گذشته کمک بکنه از یک اقتصاد کشاورزی عقب مانده با سرمایه و فناوری آمریکا، حمایت بانک های آمریکا، تبدیل به دومین قدرت اقتصادی دنیا بشه. اجازه بدید من بحثم تموم بشه. یک خطر بالقوه از دنیا گرفته بشه. بله، فرصت باید داد به مهمان های دیگه هم صحبت کنن. معذرت میخوام، شما یه حرفایی میزنید واقعا من تعجب میکنم شما یه همچین حرفایی. چین فقیر کشاورز عقب مانده چطور تونست به اقتصاد آزادی؟ خود مردم چین اومدن زحمت کشیدن مملکتشون ساختن با تغییر اقتصاد کمونیستی. ولی فناوری از کجا آوردن؟ بازار، با تغییر اقتصاد بازار چین استفاده کرد از تمام نوهای بین المللی و آمریکا، ولی این استفاده رو با روش و با استراتژی خودش انجام داد، نه اینکه آمریکا بیاد به چین کمک کرده باشه. آمریکا بزرگترین بازار وارد کننده کالای چینی، آمریکا این فرصت رو داد که بخشی از اشتغالاتی که داخل آمریکا بود به چین بره. این فرصتیه که اقتصاد بازار آزاد ایجاد میکنه. اگر شما یک کالایی رو بتونید با قیمت کمتری به مصرف کننده اون کالا رو میخره. این در واقع این فرصتی بوده که به گفته به نظر شما چین استفاده کرده. چین از اون استفاده کرده. چین برای مدت طولانی از نوهای اروپا استفاده کرده، بدون اینکه رویالتی بده، بدون اینکه حقی بده. جلوشو گرفتن بعدن، ولی تونسته این کارو بکنه برای اینکه متکی بوده به یک برنامه ریزی درستی بعد از کمونیسم. اونهایی که این نوسان بین انزواگرایی و رسالتگرایی، یا به گفته آقای نیرومند خالت، بین این دو رو در تاریخ آمریکا مطالعه میکنن، و کار سختی هم نیست، برای اینکه کافیه یکی دو تا مقاله‌ای که از جفرسون چی گفته تا حال حاضر رو مرور کنیم، میبینید که اغلب اونهایی که انزوا طلب بودن در بزنگاه‌ها تبدیل به یکتاس شدن. این خیلی نکته جالبیه. شاید از آقای منظورتون چه کتابی؟ اونهایی که گفتن آمریکا باید پاشو پس بکشه، وقتی که یک درگیری پیش اومده و آمریکا گفتن که خود آمریکا باید بزنه به کوبه بره. دقیقاً همین ثابت میکنه که مسئله انزواگرایی یک موقعیت خاصی رو ایجاب میکنه. حتی انزواگرایی مونرو به این به معنی انزواگرایی نبود، برای که دخالت آمریکا در قاره آمریکا باید خودش رو کار بکنه. در پس بذارید من این سوال، حالا که جواب شما واضحه، از آقای نیرومند بپرسم. آیا انزواگرایی وقتی به تاریخ این نوسان مراجعه کنیم، ببینید که بیشتر کسانی که در حزب جمهوری خواه بودن طرفدارش بودن، بیشتر کسانی که به محافظه کاران کلاسیک مشهور بودن طرفدارش بودن، و از نظر شما اینا نیروهای راست بودن. آیا این نشون نمیده که یک تازی
و انزوا طلبی دروی یک سکن و انزوا طلبی اتفاقا میتونه یه جاهای خطرناک باشه، برای اینکه این نیروهایی که انزوا طلبن اغلب همون نیروهایی بودن که به زنگاها گفتن آمریکا باید بزنه بکوبه و خودش یک تازی کنه. ببینید من اصلا موافق انزوا طلبی آمریکا نیستم، من چنین چیزی نگفتم. وقتی میگید آمریکا نباید دخالت کنه، حضور داشته باشه، که دخالت میکنه نباید دخالت بکنه. خود شما الان مطرح کردید اگه آمریکا سعی بکنه اون جریان های مثبت خودش رو، خب این میشه رسالت گرایی دیگه. بله نه باشه رسالت گرایی باشه، اگر یک کشوری ارزش هایی رو برای دنیا میتونه ارائه بده چه بهتر. مثلا اروپا هم همین کار کرد. اروپا هم مقدار زیادی از ارزش هایی که در طی قرن ها به دست اومده برای دنیا آورد. امریکا هم میتونه همین کار بکنه. امریکا کشوری است که بسیار چیزهای خوب. چون اینجوری صحبت میکنید انگار پیشینه اروپا کاملا پاک و نه خیر، اصلا اروپا مهد بدترین قساوت ها در تاریخ بشری بوده. بله 100%. نه منظورم اینه که ارزش هایی که طبق در این تاریخی که خیلی توش نوسان داشته تاریخ اروپا و کشتار و سرکوب و اینها خیلی زیاد بوده در این، ولی الان به یه سری ارزش هایی رسیده که اونها رو داره تبلیغ میکنه روش، مثلا حقوق بشر و غیره. و خب همین کار رو امریکا میتونه بکنه. امریکا چرا اون امریکایی که ببینید بعد از جنگ جهانی دوم محبوبیتی که امریکا در تمام دنیا داشت بی سابقه بود. چرا این محبوبیت از بین رفت؟ شما الان در تمام خاورمیانه و آسیا و افریقا و اینجا برید همه کینه وحشتناکی نسبت به امریکا پیدا کرد. بخشی از اون فکر میکنید نتیجه جنگ سرد و دوگانه کردن نیروی خوب و بد بوده؟ تبلیغات شوروی تاثیر بسیاری داشته. من یک نکته دیگه رو میخوام اشاره کنم اگر اجازه بدین کوتاه، و اون این هستش که امریکا زمانی هم خودش میتونه موفق بشه، برای خودش، برای امنیت، برای ثبات، برای اشاعه بازرگانی، سرمایه گذاری و همه اینها، که به جای اینکه دخالت نظامی بکنه نهادسازی بکنه در کشورهای غیر دموکراتیک. اون موقع است که برنامه ریزی، همون که اول صحبت هم گفتم، برنامه ریزی طولانی گام به گام و با حوصله برای نهادسازی در کشورهایی که هنوز به این نتیجه به این وضعیت. نهادسازی خیلی لفظ کلیه، منظورتون چیه؟ مثلا فرض کنید ایران کنونی رو در نظر بگیرید، ایران کنونی نهادهای سیستم های آموزشی همه دموکراسی میخوان، ولی دموکراسی رو با چتر نمیشه پیاده کردش. دموکراسی مستلزم یک دوران یادگیری و حوصله و نهادسازی هستش، و منظورم از نهادسازی انواع. خیلی از فعالان سیاسی ایران و تحلیلگران اتفاقا میگن که آمریکا لازم نیست تو این زمینه ها بیاد خرج کنه، برای اینکه ما رو در معرض قرار میده. یعنی خود این هم نوعی رسالت گرایی که از نظر اونایی که دخیل هستن خیلی خوب مفید ممکن جوری نباشه. جوری میتونه جوری این کار رو انجام بده که کسانی که در داخل ایران هستن دچار دردسر نکنه. خانم طبری نسخه میدن که آمریکا در جهت توسعه دموکراسی تو ایران کارهای زمینه سازی بکنه، ولی آیا با این حکومت زورگو امکان حتی ایجاد یک نهاد کوچک مطالعه محیط زیست امکان پذیره؟ این امکان وجود نداره. این نگاهی است که حالا آمریکا با اعمال سیاست فشارهای حداکثری لاقل دولتی که زورگو هست تضعیف میکنه در جهت کمک به مردم. البته منافع منطقه‌ای داره و این منافع منطقه‌ای به نوعی همسو با کشورهای همپیمان آمریکا هم هست. ولی کلام آخر من این است که آقای کریمی، دموکراسی امکان پایداری در هیچ جامعه‌ای که زیرساخت‌های صنعتی و اقتصادی قابل دوام رو نداره پاگیر نیست، و آمریکاست که باید و آمریکا میتونه کمک بکنه، همونطور که کمک کرد به اروپا، کمک کرد به کره جنوبی، کمک کرد به ژاپن، این زیرساخت‌ها رو تقویت کنه. من به نظر من سیاست امریکا در مقابل جمهوری اسلامی کاملا غلطه. فشار حداکثر باعث تقویت جمهوری اسلامی شده، باعث شده که این تصوری که مردم نسبت به غرب دارن یا امریکا دارن بر اساس تبلیغاتی که جمهوری اسلامی که
حکومت جنایتکار هست، این مردم مجبورشن پشت این حکومت قرار بگیرن. بله. و این به نظر من اصلا سیاست غلطی است. بسیار خوب. به آخر پرگار این هفته میرسیم. ممنون از شما که این بحث رو دنبال کردید و همینطور از مهمانهای برنامه، رضا تقی‌زاده، شهران طبری و بهمن نیرومند. پرگار را پیش از پخش از تلویزیون روی یوتیوب منتشر میکنیم تا اگر مایلید اون رو شنبه ها زودتر ببینید. هم پرگار تلویزیونی و هم پادکست، یعنی نسخه شنیداری پرگار، در وبسایت بی بی سی فارسی منتشر میشه. پادکست برنامه که اندکی طولانی تره و صحبت خودمونی بعد از برنامه به اون اضافه میشه رو در کانال تلگرام بخش فارسی بی بی سی هم میتونید دریافت کنید و همینطور این چند دقیقه رو در اضافه پادکستی به طور تصویری روی اینستاگرام بی بی سی فارسی منتشر میکنیم. شب و روز بر همه شما خوش.